سبب‌هایی که باعث کم شدن رزق انسان می‌گردد کدام هایند؟ سبب یکم زنا کردن میباشد. خداوند می‌فرماید ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة و ساء سبیلا، و به زنا نزدیک نشوید که کاری بسیار زشت و راه بد است. زنا کردن دو جزا دارد. یکم جزای سببی که انسان گرفتار کسلی‌های بین‌نهایت خطرناک می‌گردد، از آن جمله ویروس اسپید که سبب مرگ تقریباً 10 میلیون انسانی کره زمین گردیده است و این زمان تقریباً 60 میلیون نفر گرفتار این بیماری بوده روی برای مرگ آوردند. زنا کردن چهره رو به نور می‌سازد، فقر و تنگدستی را می‌آورد، عمر انسان را کم می‌کند، خشم الله را می‌خیزاند، حساب و کتاب را روز قیامت دشوار می‌گرداند و در دوزخ عذاب کرده می‌شود همین انسان اگر توبه نکند پیش از مرگش. ای برادران عزیز، باور کنید من قصه را شنیدم، میخواهم به شما نقل کنم. دو مرد در رنگ کردن ماشین ها در یکی از کشورها کار میکردند. به آلمان سفر کردند تا 2 ماشین بیاورند. 2 ماشین را آوردند و در مهمانخانه در شهرهای از شهرهای اروپای شرقی در آمدند. یکی از آنها با من گفت بعد ساعت 12 در را 2 دختر تق تق کردند. یکی در را کشد و دیگری گفت اینی اخاف الله رب العالمین، من از پروردگار جهانیان میترسم. پس به شهر شام برگشتند. من آن 2 مرد را خوب میشناسم. یکی موفق و کامیاب کارهایش برار گرفتند و دیگری باشد کارهایش پریشان، حتی کارخانه‌اش را فروخته و همسرش را طلاق داد. با زندگی بسیار دشوار فقیرانه روبرو گردید. من یقین دارم که یکی از سبب‌های فقر و تنگدستی زنا میباشد. در این حدیث شریف که آن را پسر عمر رضی الله عنهما از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم نقل کرده است، الزنا یورث الفقر، زنا باعث فقر و تنگدستی میگردد. برادران و خواهران عزیز، فقر کمبغلی 2 نوع است. یکم فقر و تنگدستی در مال، دوم فقر و تنگدستی در دل. انسان زناکار از رحمت الله محجوب است، منع کرده می شود، زیرا دست به زنا زد، خوشبختی را هیچگاه نخواهد دید. ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة و ساء سبیلا، و به زنا نزدیک نشوید که کار بسیار زشت و راه بد است. الله نگفت که زنا نکنید، بلکه گفت به زنا نزدیک نشوید، چون که هر چیزی به زنا برده میرساند این حرام است. خلوت و تنها ایستادن با زن بیگانه حرام است. همنشینی با اشخاص پست و ناپاک حرام است. به زن بیگانه نگاه کردن با شهوت حرام است. نگاه کردن به شبکه‌های فحشا و بیشرمی در اینترنت و آینه نیلگون حرام است، زیرا اینها به زنا برده میرسانند انسان را. راه نجات از این کار زشت و از این کار بد وصیت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می باشد که در حدیث شریف فرمودند یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءة فلیتزوج. ای جوانان، کسی که از شما توانای ازدواج را دارد پس ازدواج کند. فانه اغض للبصر و احسن للفرج، چون که ازدواج کردن چشم انسان را و شرمگاه را از زنا نگاه می دارد. سبب دوم برای کم شدن رزق پرداخت نکردن زکات مال می باشد. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می گوید ولا منع قوم الزکات الا حبس عنهم القطر. هر قوم زکات را منع کند از باران محروم می شود. معلومات آماری نشان می دهد که تنها 5% مسلمانان زکات مالشان را می دهند. سبب سوم رباخوری، یعنی با پراتسین کار کردن، که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می گوید ما من قوم یظهر فیهم الربا الا اخذوا بالسنه و ما من قوم یظهر فیهم الرشد الا اخذوا بالرعب. هر قومی که در میانشان با ربا معامله میکنند آنها را با قحطی و خشکسالی گرفتار میکنند و هر قومی که رشوه میدهند گرفتار خوف و ترس میشوند. ربا با فقر و تنگ دستی برده میرساند و رشوه باشد با ترسانچکی و بزدلی. همچنین خداوند در سوره بقره میفرماید یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و ذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم
لا تظلمون ولا تظلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید، از الله بترسید و از آنچه از ربا باقی مانده است رها کنید اگر مؤمن هستید. پس اگر چنین نکردید یقین داشته باشید که الله و رسولش با شما جنگ خواهد کرد و اگر توبه کردید اصلی سرمایه هایتان از آن شماست، نه ستم میکنید و نه بر شما ستم کرده می شود. از ابن عباس رضی الله عنهما همچنین روایت شده است که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم گفت: اذا ظهر الزنا والربا في قرية فقد احلوا بانفسهم عذاب الله. هرگاه در منطقه زنا و ربا انتشار یابد بیشک با دست خود عذاب الله را جلب کردند. الله پاک ما و شما را از همه این فتنه ها نگاه دارد.